saat yetiştik, çelo mərhələsinə. به چلوی معروف تبریزی. Asad kef elə düyünü. چه برنجیه؟ Asad mı Təbrizdən, xod Təbrizdən özümüz gətirmişik. برنج مستقیم از خود تبریز میاد. اینجا رو ببین. Asad məxsus camış şərəsti öz kəndimizdən gətirmişik. کره گاومیش. ببینید اولین سردخونه شیشه‌ای تو کل رستوران‌های ایرانه که توی رستوران تبریز اتفاق افتاده و تمام مراحل شما میتونید ببینید. اینجا هم ویترین جذاب کباباشونه که یه شو خیلی قشنگی از کبابا رو دارن. تنوع کباباشون هم خوبه. کبابای خوشگل و بی‌نظیر ما رسید سر میز. اینجا کباب تبریز سعادت آباده که جدیداً افتتاح شده. چقدر هم کارشون خوبه، هم سالن خوب، هم غذا و متریال درجه یک. اینم برنج درجه یک تبریزی و به رسم قدیما اگر شما بخواید براتون زرد تخم مرغ میارن که روی برنج میتونید استفاده بکنید. اینم خیلی خاصه. در شما یواندیو اینو قدیمی‌ها میدونن چه حالی داره. یه جورایی میشه گفت از کرم خوشمزه سر. پیشنهاد میکنم اگه شده یه بار هم تست بکنید. اکمه کبابی تبریز روی برنج چه شود. جاتون خالی. اینجا رستوران تبریز تو سعادت آباده جدیداً هم افتتاح کردن. آدرسشون هم میشه میدون کاج، سر به شرقی نرسیده به میدون فرهنگ. سمت راست تابلوشون رو میبینید. فضای بیرون هم دارن برای نشستن. بفرمایید داخل.